سلام بچه‌ها، چطوری؟ در خدمتتون هستیم. امروز قراره با هم دیگه با صداهایی که ضبط کردیم دراملاین بسازیم. بریم تو کارش. خب قبل از هر چیزی میریم سراغ ساخت کیک. خب اول از همه میام اینجا درام رک باز میکنم. خب درام رک رو باز میکنم. اینجا چند تا صدا من از قبل انتخاب کردم برای کیک. اول اینو میام میذارم اینجا، یکی از صدا رو میذارم اینجا. خب سر و تهش رو قشنگ درست میکنم. خب این یکی از صداهای ماست. یه مقدارم یه EQ. تقویتش میکنیم. تاثیرگذاری این افکت رو میذاریم روی فرکانس 43 تا نزدیک به 440. حالا کمپرس. اتک زیاد، ریلیز کم، هولد نزدیک به 10 میلی ثانیه، ترشولد ریشیو زیاد، پانچ. حالا یک کم هم پیچش میکنیم. خب حالا ببینیم که تا اینجا چی کردیم با این کیک.
این صدا شد این صدا. یس. خب میریم سراغ اسنر. اسنر رو میگیریم میندازیم اینجا فعلا. EQ این فرکانس های اسنر ماست. مقدار عقب‌تر. خب همین اول بسم الله پیچش میکنم رو 12. اوکی منفی 17 ترانس. خب این گزینه رو میخوایم حرفه‌ای تر پیچش بکنیم. دی تیون حدود 20 سنت مثبتش میکنم. اوکی همینو میخوام. خب من که دوستش دارم یه کمپرسور هم میندازم روش. همینو میخوام. یه صدایی هم در ادامهش داره اونم میگیرم. گیت. صدای ما این بود شد این. من یه کیک دوم میخوام. خب احساس میکنم که از همون تنظیمات کیک قبلی میتونیم استفاده بکنیم.
احساس میکنم که یک مقدار باید تقویت بشه. خب بچه کیک و اسنه رو نوشتیم، تا اینجا رو داشته باشید. شنبه هفته آینده براتون ادامه دراملاین رو میذارم، پرکاشن واسش میسازیم و خیلی خفنه، خیلی خفنه. منتظرتونم تا شنبه هفته بعد. برو بریم.